نه در آینده‌های دور که امروز هم بسیاری از دیزاینرها کاری برای انجام ندارند. هوش مصنوعی آنچه را که روزگاری مهارت می‌پنداشتیم در کسری از ثانیه و بدون زحمت انجام می‌دهد. برای آنهایی که دیزاین را هنر تجسمی و الهام شاعرانه می‌دانند، عصر دیزاین به پایان رسیده است. اما برای آنهایی که به بیش از فرم می‌اندیشند و دیزاین برای آنها تحلیل، استراتژی و تصمیم درباره فرم هاست، این نه یک پایان که آغاز عصر قدرتمندتری در دیزاین است. اکنون لحظه تغییر سرنوشت است. یا مهارت‌های جدید به دست می‌آورید یا دیزاین شما را برای همیشه ترک می‌کند.